روا داری که آیم سوی ده تا در ابرو افکند سلطان گره؟ میگه تو دلت میاد که من بذارم بیام ده، بعد این سلطان به من اخم کنه. بعد از آن درمان خشمش چون کنم؟ زنده خود را زین مگر مدفون کنم؟ میگه اگه این اتفاق بیفته او به من خشم بگیره، من دیگه چیکار از دستم برمیاد؟ مگه اینکه زنده زنده برم زیر خاک خودمو دفن کنم. به دیگر سخن، هرگاه ما به این زندگی پشت میکنیم و حق زندگی رو که هفته پیش میگفت حق زندگی از حق مادرم بر شما واجب تره ادا نکنید، خود رو زنده زنده دارید مدفون میکنید، منتها این رو متوجه نمیشید تا وقتی که کاملا دیگه زیر خاک مدفون بشید. زین نمت او صد بهانه باز گفت، یعنی به همین صورت صد تا بهانه دیگه آورد. حیله ها با حکم حق نفتاد جو، گر شود ذرات عالم حیله پیچ، با قضای آسمان هیچند هیچ. اینجاست که مولانا اشاره میکنه رفتن این شهری به روستا به نوعی قضای روزگاره، یعنی آخرش مجبوره بره. همه این آدمایی که میان روی این کره خاکی یه سر به ده خواهند زد، سر به ده خواهند زد و این تقدیرش اینه، قضای روزگاره، منتها باید از این ده برگردن به شهر دوباره، نرن تو ده ساکن بشن. میگه گر شود ذرات عالم حیله پیچ، با قضای آسمان هیچند هیچ. چون گریزد این زمین از آسمان، چون کند او خیش را از بینها. میگه این حکایت ما که به ده میدیم مثل اینی که زمین بخواد خودش از آسمان قایم کنه، چطوری میشه این کار؟ هرچه آید ز آسمان سوی زمین، نه مفر دارد نه چاره نه کمی. از آسمون هر چی بیفته میفته رو زمین، هیچ کاری زمین نمیتونه بکنه. یعنی این تقدیر رو داره میگه، مثل اینکه این تقدیر طوری است که حتما اجرا میشه. ما به ده میریم، آتش از خورشید میبارد بر او، منظور به زمینه، او به پیش آتشش بنهاده رو. حالا من زمین، اون خورشید داره دائم به من آتش میباره، من چیکار میکنم؟ چون قضای الهیست بهش تن میدم، پذیرای این آتش میشم. ور همی طوفان کند باران برو، شهرها رو میکند ویران برو. یعنی این آسمون یا طوفانه یا آبه یا خود آتشه، به زمین میریزه، زمین چی کار میکنه؟ او شده تسلیم او ایوب با. ایوب میدونید به صبر معروف بوده. میگه او شده تسلیم او ایوب با، که اسیرم هرچی میخواهی بیرم.